سرخط خبرها و مهمترین ها. 4 عضو خانواده در کنر افغانستان زخمی شدند. آوارگان غور، هیچ کمک به ما نمی رسد، با گدایی شب و روز را می گذرانیم. ایران افغانستان در محاصره خطرناک قرار دارد. ایران از آخرین فشار بر دولت افغانستان استفاده کرد. به نام خداوند بخشاینده و مهربان و با تقدیم سلام به یک دیگر از ویدیوهای کانال جنرال انفو خوش آمدید. مقامات محلی در ولایت کنر در شرق افغانستان تایید کردند که در نتیجه یک انفجار 4 تن به شمول 3 کودک زخمی شدند. با گزارش اسپوتنیک منابع خبری افغانستان، این انفجار ظهر چهارشنبه 26 جنوری در منطقه متین ولسوالی مانوکای ولایت کنر ناشی از ماین بوده و باعث زخمی شدن 4 تن از اعضای یک خانواده شده است. نجیب الله حنیف، رئیس اطلاعات و فرهنگ کنر گفته است که در نتیجه این انفجار شخص به اسم محمد علی و 3 نواسه‌اش زخمی شدند. در همین حال تا کنون شخص یا گروه مسئولیت این انفجار را بر عهده نگرفته است. گفتنی است ولایت کنر هم مرز با پاکستان یکی از ناامنترین ولایت افغانستان به شمار می رود. آوارگان غور، هیچ کمک به ما نمی رسد، با گدایی شب و روز را می گذرانیم. شماره از آوارگان غور می گویند که از 3 ماه این طرف هیچ کمک دریافت نکرده و شب و روز را با نان همسایه ها سپری می کنند. با گزارش اسپوتنیک، محمد امین یکی از این آوارگان است که 3 ماه قبل به دلیل فقر و گرسنگی از ولسوالی جوند بادغیس به شهر فیروزکوه در مرکز غور پناه برده است. این مرد کهنسال به دلیل سرمای شدید، نداشتن مواد سوخت و جای مناسب اکنون سخت بیمار شده و توان درمان خود را هم ندارد. او به روزنامه اطلاعات روز گفت که بارها به ادارات دولتی مراجعه کرده اما کمک به او صورت نگرفته است. او افزود در خانه چیزی نداریم ولی با نان همسایه ها شب و روز را می گذرانیم و غیره. اگر برای ما کمک فوری نشود از سردی هوا و گرسنگی تلف می شویم. نور بی بی، همسر این مرد کهنسال که نابیناست، نیز می گوید روزگارشان را با گدایی سپری می کنند. او می گوید به در خانه می گردم برای پیدا کردن لقمه نانه. 3 ماه می شود ما از جوان آمده ایم ولی هیچ کمک هم دریافت نکرده ایم. فعالان مدنی غور هم از وضعیت خانواده های بیجا شده و بی‌بضاعت در این ولایت ابراز نگرانی می کنند و خواستار توجه جدی به آنان هستند. در همین حال مسئولان محلی طالبان در غور می گویند در تلاش همکاری و هماهنگی با موسسات برای کمک رسانی به خانواده های بیجا شده و نیازمند هستند. عبدالواحد حماس، سخنگوی ولی طالبان در غور می گوید که نشست هماهنگی که میان مسئولین محلی و موسسات انجام شده روی شناسایی مستحقین و کمک رسانی برای آنان تاکید شده است. او در عین حال تاکید دارد که برخی از آوارگان از جمله ساکنان ولسوالی جوان کمک توزیع شده است. شمار از بیجا شدگان و نیازمند در ولایت غور از توزیع ناعادلانه کمک های ادارات دولتی و نهادهای کمک کننده هم انتقاد می کند و می گوید که در توزیع کمک ها باید شفافیت در نظر گرفته شود. در برخی از ولایت های دیگر هم انتقادهای مبنی بر عدم توزیع شفاف کمک ها وجود دارد. ایران افغانستان در محاصره خطرناک قرار دارد. ایران از آخرین فشار بر دولت افغانستان استفاده کرد. منابع دولت ایران برای زیر فشار قرار دادن افغانستان برای معامله روی آب دستور داده تا کمپاین جمع‌آوری و دیپورت هزاران مهاجر افغان را در سراسر ایران آغاز کند. رویدادهای مهم جهان. تمام عضو خانواده 6 نفری در مکسیکو تیرباران شدند. پلیس مکسیکو اعلام کرده است که یک گروه از مردان مسلح به یک خانواده حمله کردند و 6 عضو این فامیل از جمله یک کودک را در شهرداری سیلاو در ایالت گواناخواتو کشتند. با گزارش اسپوتنیک، پلیس سیلاو در یک پست فیسبوکی اعلام کرد
وزارت امنیت مدنی حوادث را که امروز بعد از ظهر در جامعه سن خوزه دوگریسیا رخ داد محکوم کرد که در اثر حمله مسلحانه 6 نفر کشته و 2 نفر دیگر زخمی شدند. با گفته شاهدان عینی این حادثه به نقل از رسانه‌های محلی، مردان مسلح با چند خودرو به سوی گروهی از مردمی که در خیابان قدم می‌زدند تیراندازی کردند. در میان کشته شدگان یک کودک نیز وجود داشت. این حادثه ساعت پس از دستگیری 13 عضو مزنون کارتل نسل جدید یعنی جلیسکو در یک محله همسایه در شهرداری رخ داد. یک ماه پیش 8 نفر در حادثه مشابه در سیلاو کشته شدند. بر اساس گزارش وزارت امنیت و حفاظت از شهروندان مکزیک در 9 ماه نخست سال 2021 25,392 قتل عمدی در این کشور یا حدود 94 حادثه در روز رخ داده است. در 6 منطقه از کشور رخ می دهد: گواناخواتو، باخا کالیفرنیا، میچوکان، ایالت مکزیک و جالسکو رخ می دهد. تمایل ناتو برای نفوذ به قطب شمال. ناتو قصد دارد تجربه جهانی عملیات نفوذ در قطب شمال که توسط کشورهای مختلف ارائه شده است را بررسی کند. با گزارش اسپوتنیک، مرکز عالی ارتباط استراتژیک ناتو احتمال دارد پیمانکاران را که جهت تجزیه و تحلیل تلاش‌های کشورها برای اعمال نفوذ در قطب شمال استخدام کند. پیمانکاران همچنین باید لفاظی‌های رسمی و ارزش‌های سیاسی پخش شده توسط کشورهای عضو شورای قطب شمال، چین و ناتو را مطالعه کنند. علاوه بر این، متخصصان باید روند عملیات نفوذ در منطقه در طول 10 سال گذشته را تجزیه و تحلیل کنند. این مرکز تصدیق کرد که این گزارش همچنان باید شامل بخش در مورد تحلیل دقیق گفتمان پیرامون ریاست روسیه بر شورای قطب شمال باشد. پیش از این دمیتری مدودوف معاون شورای رئیس امنیت روسیه گفته بود که کشورش ماموریت ویژه‌ای در قطب شمال دارد، زیرا این منطقه به طور مستقیم با مرزهای این کشور مرتبط است. وی با بیان این که این منطقه مالکیت مشترک است خاطر نشان ساخت که در شورای قطب شمال فقط 8 کشور فعالیت نمی‌کنند، بلکه سازمان‌های بین‌المللی نیز در آنجا وجود دارند. قطب شمال بستر غنی از منابع انرژی همچون نفت، گاز و مواد مدنی است که برای 5 کشور مجاور آن و بیش از همه روسیه و آمریکا عرصه رقابت شده است و هر دو کشور مدت‌ها است راهبرد تسلط خود بر این سرزمین یخ‌زده را دنبال می‌کند. روسیه، کانادا، نروژ و دنمارک کشورهای همجوار قطب شمال برای دستیابی به ذخایر قطبی و تسلط بر آب‌های پیرامونی آن در یک دهه اخیر رقابت سخت داشتند. تشکر که تا این دم با ما بودید.